بذار من حرف بزنم. قنبر، من میخوام دخترم با بهادر ازدواج کنه. الان به همین لحظه. جناب عاقدم اینجاست. اما آقا اقبال چطور ممکنه؟ ما چه جایگاهی داریم که دختر شما عروس ما بشه؟ ما خدمتکار خونتون هستیم. خدمتکار؟ اگه خدمتکار بودین که از این فکرها به سرتون نمیزد. خدمتکار؟ چه کسی چه جایگاهی داره؟ اینو ثروت نه، بلکه زمان مشخص میکنه. اما